سلام به همه دوستان عزیز. امیدوارم حالتون خوب باشه. من دکتر الهام رضایی هستم و خیلی خوشحالم که اینجا کنار هم هستیم تا در مورد یکی از موضوعات خیلی مهم که این روزها خیلی هم شایع شده و احتمال میدم خیلی از شماها تجربهش کردید با هم صحبت کنیم. خب میخوام با یه سوال شروع کنم. تا حالا شده به آسمون نگاه کنید یا وقتی مدت زیادی پای لپتاپ نشستید یا وقتی طولانی مدت به گوشی نگاه میکنید یا حتی موقع رانندگی جلوی چشمتون یه سری لکه‌های ریز یا تارهایی ببینید که با حرکت چشم جابجا میشن؟ فکر میکنم که همه ما تجربهش کردیم. سوالو خیلی ازم پرسیدن، از جوانای 20 ساله تا افراد بالای 60 سال، که این تارها چیه و چرا ما ناگهانی. و این در واقع یکی از شایع‌ترین نگرانی‌های چشم به اسم مگس‌پران که امروز قراره خیلی ساده و راحت توضیح بدیم که مگس‌پران چیه. برای اینکه کاملا متوجه بشید که مگس‌پران چیه و از کجا میاد، اول لازمه خیلی ساده بدونید داخل کره چشم چه خبره که من به زبان خیلی ساده براتون توضیح میدم. همونطور که توی عکس میبینید چشم ما از چند بخش مختلف تشکیل شده. جلوی چشم قرنیه و عدسیه که نور رو متمرکز میکنن و پشت اون یه ژل شفاف و نرم به اسم زجاجیه قرار داره و در انتهای چشم لایه حساسی به نام شبکیه وجود داره که نور رو دریافت میکنه و از طریق عصب بینایی تصویر رو به مغز منتقل میکنه. در واقع زجاجیه یک مایع ژله‌ایه که از آب، کلاژن، هیالورونیک اسید، مقدار کمی پروتئین و الکترولیت و سلولای هیالوسید تشکیل شده که با پر کردن فضای داخلی کره چشم باعث میشه چشم فرم کروی خودش رو حفظ کنه و چون کاملا شفاف و بیرنگه باعث عبور نور میشه و نور رو از طریق زجاجیه به شبکیه میرسونه. خب حالا اگر داخل زجاجیه تغییراتی ایجاد بشه و یه سری رشته‌های ریز یا ذرات کوچک تو شکل بگیرن، وقتی نور از چشم رد میشه سایه‌های اون ذرات روی شبکیه میفته و ما این سایه‌ها رو به صورت لکه‌های شناور میبینیم. بذارید براتون یه مثال بزنم. در واقع زجاجیه مثل یک لنز تمیز دوربینه. تصور کنید که روی لنز دوربین یه سری گرد و غبار بشینه. خب تصویر اصلی سالمه، اما وقتی که ما پشت دوربین داریم تصویر رو نگاه میکنیم اون گرد و غبار رو به شکل هاله یا سایه‌هایی توی عکس میبینیم. مگس‌پران هم دقیقاً به همین شکله. ذرات ریز داخل چشم جلوی نور رو میگیرن و سایه‌شون روی پرده چشم میفته و ما این سایه ها رو به صورت لکه یا نخ شناور میبینیم. حالا ببینید چه کسانی بیشتر دچار این مشکل میشن و امکان داره این حالت رو تجربه کنن. ببینید بچه‌ها، در واقع این مشکل میتونه برای همه پیش بیاد، ولی بعضی از گروه‌ها بیشتر درگیرش میشن. برای مثال افراد بالای 40 سال. همونطور که مو سفید میشه یا پوست تغییر میکنه، مایع داخل چشم هم تغییر میکنه. یعنی زجاجیه تغییر میکنه و رشته‌های ریز بیشتری توی ظاهر میشه. خب چرا؟ به چند دلیل. اول اینکه زجاجیه در جوانی ساختاری ژله‌ای و منسجم و شفاف داره، اما با افزایش سن به تدریج دچار تغییرات ساختاری و شیمیایی میشه و همون رشته‌های کلاژن به ویژه نوع 2 که جزو ساختار زجاجیه بودن با افزایش سن از هم جدا میشن و کم کم به صورت رشته‌ها یا یه سری توده‌های کوچیک تجمع پیدا میکنن. دلیل دوم میتونه کاهش هیالورونیک اسید باشه، چون اسید هیالورونیک آب رو در ساختار زجاجیه نگه میداره و با افزایش سن هیالورونیک اسید کاهش پیدا میکنه و امکان داره که تجزیه بشه و بخش‌های مایع و بخش‌های ژله‌ای از هم جدا بشن توی زجاجیه و به این صورت انسجام زجاجیه کم بشه و این تغییرات زجاجیه و رشته‌ها و توده‌های جدا شده کلاژن‌ها میتونن باعث دیدن مگس‌پران در این افراد بشن. مورد دوم کسانی هستن که نزدیک بین هستن و عینک میزنن، چون این افراد چشماشون کمی حساس‌تره و کره چشمشون نسبت به افراد عادی کمی کشیده‌تره و به همین خاطر زجاجیه زودتر حالت ژله‌ای خودش رو از دست میده و مایع‌تر میشه و ممکنه این افراد در سنین پایین‌تر مگس‌پران رو تجربه بکنن. مورد بعدی افرادی با بیماری‌های عمومی مثل دیابت و فشار خون بالا هستند. به این دلیل که
رگ‌های چشم در این افراد آسیب پذیرتر میشه و امکان داره خونریزی‌های داخل زجاجیه اتفاق بیفته. در دیابت و فشار خون بالا در واقع مویرگ‌های شبکیه شکننده‌تر میشن و ضعیفتر هستن و این رگ‌ها ممکنه نشت کنن یا پاره بشن و مقداری کمی خون وارد زجاجیه بشه و بالاخره این ذرات خونی که در مسیر نور قرار میگیره امکان داره که باعث بشه فرد مگس پران رو تجربه کنه. مورد دوم در این افراد علتش میتونه ایسکمی و آسیب به شبکیه باشه، به این صورت که در رتینوپاتی دیابتی و هایپرتنسیو یا همون فشار خون بالا اکسیژن رسانی به شبکیه مختل میشه و ممکنه باعث نئوواسکولاریزاسیون یا رگسازی غیر طبیعی بشه. نکته خیلی مهم اینه که در همه این افراد اون سایه فیزیکی در معاینه اسلیت لمپ یا OCT قابل مشاهده است توسط چشم پزشک. و اما حالا میریم سراغ گروهی از مگس پران‌ها که در این روزها بسیار شایع شده متاسفانه و اکثرا هم در بچه‌ها و جوان‌ها و بدون بیماری خاصی اتفاق میفته. خب چرا؟ متاسفانه دلیل اون که بسیار هم شایعه موبایل و لپتاپه. وقتی مدت طولانی به صفحه‌های روشن نگاه می‌کنیم این لکه‌ها بیشتر به چشم میان. حالا علتش چیه؟ علتش خشکی چشمه. وقتی زیاد خیره میشیم و کمتر پلک میزنیم اشک چشم خشک میشه و همین خشکی چشم باعث میشه که لکه‌ها پررنگ‌تر بشن. حالا شاید براتون سوال پیش بیاد و بگید خانم دکتر مگه شما نگفتی مگس پران به دلیل تغییرات زجاجی است؟ خشکی سطح چشم چه ربطی به تغییرات زجاجیه داره؟ بله، سوال خیلی قشنگیه. دوستان عزیزم، ما در خشکی چشم احساس مگس پران داریم. در واقع هیچ جسمی در زجاجیه ما وجود نداره، بلکه نور به درستی وارد چشم نمیشه و سیستم بینایی دچار خطای ادراکی میشه. لایه‌های اشکی طبیعی از 3 بخش تشکیل شده در چشم ما. لایه‌های چربی یا میوبین‌ها، لایه‌های آبی که همون غده اشکی اصلی چشم رو تشکیل میدن و لایه‌های موکوسی یا سلول‌های گابلت. وقتی یکی از اینها مختل میشه سطح قرنیه صاف و یک نواخت نمیمونه متاسفانه و نقاط خشک روی اپیتلیوم قرنیه باعث پخش غیر طبیعی نور میشه و مغز این تغییر رو در عبور نور به شکل نقاط یا سایه‌های شناور تفسیر میکنه. و اگر این خشکی چشم مزمن بشه باعث تحریک مداوم عصب‌های سطح چشم میشه و سیستم بینایی رو حساس‌تر میکنه. به همین خاطره که باید خشکی چشم بررسی و کنترل بشه. پس ما مگس پران احساسی داریم اینجا، نه مگس پران واقعی. و به همین دلیل در این گروه از بیماران از جمله بچه‌ها و جوان‌ترها که از مگس پران شکایت دارن معاینه چشم و زجاجیه کاملا طبیعیه. خب حالا سوال اینجاست که کی باید مگس پران رو جدی بگیریم؟ مگس پران در 90% مواقع بی خطره. اگر تعداد لکه ها خیلی زیاد بشه یا نورهای جرقه مانند دیدید یا سایه های مثل پرده جلوی چشم ناگهان ظاهر شدن، اینها علامت خطرن و باید سریع به چشم پزشک مراجعه کنید که بررسی بیشتر انجام بشه. اما در بقیه موارد رعایت چند نکته و راهکار ساده میتونه به بهبود مگس پران کمک کنه، مخصوصا اگر عاملش خشکی چشم باشه. مورد اول قانون 20-20-20، یعنی بعد از هر 20 دقیقه کار و نگاه کردن به نزدیک به دور نگاه کنید. نور صفحه گوشی و لپتاپتون رو متعادل کنید. دوستان عزیزم، آگاهانه پلک بزنید. از قطره‌های اشک مصنوعی استفاده کنید. البته قطره‌های اشک مصنوعی بدون نگهدارنده انتخاب اول ما هستند و برندها یا ترکیباتی که حاوی هیالورونیک اسید هستند معمولاً مؤثرتر. خواب کافی و نوشیدن آب رو هم فراموش نکنید. توی تحقیقات اخیر درمان سیستمیک با امگا 3 و ویتامین دی هم تاثیرات بسیار مثبتی رو روی خشکی چشم نشون دادن و همه این موارد میتونن کمک کنن به درمان خشکی چشم. خب اینا همه برای درمان خشکی چشم بود که باعث کاهش مگس پران چشم میشه. اما برای درمان مگس پران تحقیقاتی صورت گرفته اخیراً که بیماران رو به 2 گروه تقسیم کردند و یک گروه مکمل‌های مثل ویتامین C، لیزین، عصاره انگور و روی مصرف کردند و گروه دوم دارونما گرفتند.
و بعد از 6 ماه کسانی که مکمل مصرف کرده بودن گزارش دادن که شدت لکه هاشون خیلی کمتر شده و کیفیت دیدشون خیلی بهتر شده. پس تغذیه سالم خیلی میتونه کمک کننده باشه. ویتامین C و E که خاصیت آنتی اکسیدان دارن، روی، زینک و سبزیجات برگ سبز مثل اسفناج یا امگا 3 موجود در ماهی و گردو، اینا همه مکملایی هستن که باید دست کم تا 6 ماه مصرف بشن تا اثرشون دیده بشه. اما قبل از مصرف هر گونه مکمل اول با پزشکتون مشورت کنید و مطمئن شید که برای شما مانع مصرف ندارن و شما بهشون حساسیت ندارید. نکته بعد اینه که علاوه بر تغذیه، ورزش‌های ساده چشمی هم توصیه میشه. حرکت دادن چشم‌ها به بالا و پایین، چپ و راست، چرخوندن آروم چشم‌ها به صورت دایره‌ای یا بستن چشم‌ها برای 1-2 دقیقه میتونه کمک کننده باشه. خبر خوب این که مغز ما واقعا باهوشه و میتونه در طی چند ماه تا 1 سال با رعایت این موارد حدود 70% این لکه‌ها رو خودش نادیده بگیره و در واقع در بیشتر موارد همین کارها کافیه و مغز شما خودش بقیه رو حل میکنه. با توضیحاتی که مرور کردیم میتونیم جمع‌بندی کنیم که مگس‌پران‌ها بیشتر وقتها بی خطرن، اما تغییر ناگهانی علائم باید جدی گرفته بشه و با کارهای ساده مثل استراحت چشم، تغذیه سالم، خوردن ویتامین، ورزش‌های سبک، استفاده از قطره‌های اشک مصنوعی، مکمل‌ها و مراقبت‌ها خیلی راحت قابل کنترله. یادتون نره که چشم‌ها فقط وسیله دیدن ما نیستن. چشم‌ها دریچه روح ما هستن. هر بار که پلک میزنیم یه تصویر تازه از زندگی ثبت میکنیم و دوستان عزیزم هیچ دوربینی در دنیا نمیتونه جای چشم شما رو بگیره. پس مراقب چشمای خوشگلتون باشید و یادتون باشه سلامت چشم یعنی وضوح بیشتر در دیدن زندگی. خیلی خوشحال شدم که امروز با شما بودم و امیدوارم این ویدیو براتون مفید بوده باشه. من سعی کردم تمام نکات رو به صورت خلاصه و خیلی ساده توضیح بدم براتون. امیدوارم براتون مفید بوده باشه. حالا شما به من بگید که آیا تا به حال تجربه مگس‌پران داشتید؟ اولین بار کی مگس‌پران رو دیدید؟ سر کلاس، موقع رانندگی، موقع کار با موبایل و لپتاپ؟ اگر تجربه در این زمینه دارید یا هر سوالی دارید توی کامنت ها برام بنویسید. و برای اینکه با هم بیشتر یاد بگیرید کانال رو سابسکرایب کنید. و برای هر گونه ارتباط علمی میتونید به آدرس نوشته شده در زیر تصویر به من ایمیل بزنید. مراقب خودتون و چشمای زیباتون باشید. تا ویدیو بعد، خدا نگهدار.